قاعده 67 از الحاد در نامهای الله سبحانه و تعالی اجتناب ورزیم. الحاد در نامهای الله سبحانه و تعالی اجتناب کنیم. الحاد چی رو میگن؟ الحاد به معنای از کلمه لحد گرفته شده. لحد، لام حی بیادر خی. خب در افغانستان میگن حی حلوا، حی حلوا. باز ما یک شگفتم گفتیم ما حلوای ما رو بعد چشمه می‌نوشتیم، چون تو خوب کلولگک است، چرا که یک قسمی نوشته کنیم؟ حی بیادر خی. این الحاد از لحد گرفته شده و لحد به معنای میل است. از این خاطر قبری که لحد میگن یک قسم قبر است، تو میکنن باز این طرف میل میکنن، دی بغلک کنده میره. این قبر چی میگن؟ لحد میگن. و ملحد چرا ملحد میگن؟ از صراط المستقیم میل میکنه به صراط المنحنی. فهمید یعنی؟ ملحد حق قبول نداره، این از این خاطر ملحد میگن. پس الحاد در لغت به معنای چی است؟ میل کردن هستن به یک طرف دیگه. خب و در تعریف اصطلاحی الحاد چی میگن؟ میگن برگشتن از این نامها. یعنی الحاد در اسماء الله تعریف است، مطلق الحاد نیست. خب الحاد در نامهای الله چی هست؟ میگه برگشتن از نامهای الله و حقیقت معانیان از حق ثابت میباشند. اما حق و ثابتی که درباره نامهای الله بیان شده از این میل میکنن، نام دیگه کارا را میکنن، از حق منحرف میشن. سوال شاید یک کس شما سوال ای را بکنه، بگه شما گفتین که الحاد در نامهای الله نکنیم. الحاد در نامهای الله چه قسم صورت میگیره که ما از او چی کنیم؟ دوری کنیم. چرا که الله در قرآن عزیز شان چی میگه که ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه. کسانی که در نامهای الله الحاد میکنن اونا را ترک بکنین. سیجزون، باز الله جزای خدا میبینن با کانوا یعملون، آنچه که اینا عمل کردن. خب الحاد در نامهای الله چه قسم صورت میگیره؟ اول انکار نامهای الله به شکل کامل. کسی که از نامهای الله به شکل کامل انکار میکنه، این الحاد در نامهای الله داخل شده. دو، انکار معانی نامهای الله و تعطیل آن. بعضی کسا از بعضی از نامهای الله چی میکنن؟ انکار میکنن، میگه ما این قبول نداریم. همین فرقه هایی که به نام فرقه های کلامی هست، جبریه و قدریه و معتزله و دیگه پا، اینی مردم ها بسیاریشان دمی مشکل واقع هستند در الحاد در نامهای الله. قسم سوم، تحریف و تغییر نامها با تعویلات عجیب. بعضی کس ها این نامها را از معنای حقیقیش میکشن و تعویلات عجیب و غریب میکنن. چهارم قسم الحاد چه قسم میشه؟ نام گذاشتن بتها به نامهای خالق متعال، اما معبودای باطل خدا به نام الله یاد میکنن. مثلا لات از کلمه اله این مؤنث ساختن، گفتن لات. لات مؤنث چی است؟ اله هست. عزا مؤنث چی هست؟ عزیز. پس یک بت داشتن به نام لات، یک بت داشتن به نام عزا. الهه مؤنث چی است؟ اله. پس اینا بسیاری کسا، تا بسیاری امیال در افغانستان هم این نام ها انتقال پیدا شده. نامه که دختره که چیست؟ الهه. خب کاکا کافر و خاله کافره، این ملحد و ملحده هست. مادر و پدر که نام دختر خدا الهه مگذاره، نام خودش است. نام مادرش میشه کافره ملحده و نام پدرش میشه ملحد خان. شما خدا بعضی گپا خنده میکنین، خنده نیست، براستی است. ذات ذوالجلاله فهمید یعنی؟ مثل اون دو وارد، اون دو العیاذ بالله معبود مذکر و مؤنث دارن. این خود صفات مخلوق است. لیس کمثل شیء، ما با صفات مخلوق خالق توصیف نمیکنیم. پس اینا لیگه پا هست. دیگه از جمله الحاد در نامهای الله چی هست؟ نامهایی است که در قرآن و سنت ثابت نیست.
مثلا نصرانی ها برای خالق متعال پدر میگن، عیسی مسیح میگه son God، الله متعال میگن father God. عرب ها میگفتن بسم الاب و الابن و روح القدس، و بسم الله الرحمن الرحیم نمیگفتن، میگن بسم الاب و الابن و روح القدس. بس 3 تا ایمان دارن. خب در قسمت فلاسفه چی میگفتن؟ الحاد میکردن. موجب بذاتهی، این فلاسفه کشیدن. علت فاعله، متوجه هستن؟ این اصطلاحات فلسفی هست. جوهر، عرض. عالی، جوهر و عرض خوب برادر محترم. در عقیده بعضی اوقات پرسان میکنن که العیاذ بالله سوالات شرکی میکنن، در حالی که جوهر و عرض صفات مخلوق است. جوهر در مخلوقات چی است که دارای طول، عرض و ضخامت باشه. چیزی که طول، عرض و ضخامت داشت رو جوهر میگن. و عرض چی را میگن؟ عرض که خودش یک موقعیت اشغال نمیکنه، بلکه وابسته به یک چیز دیگه می باشه، مثل رنگ. این دیوال جوهر است، رنگش چی است؟ عرض. این مربوط مخلوقات است. کسی که این گپاره در صفات الله داخل میکنه، الحاد است در نامهای الله. فلاسفه می گپاره کشیدن که جوهر است و عرض است و چطور است. بعضی از انسان ها مثل یهودیا برای الله گفتن فقیر است. ما اغنیا هستیم، الله را گفتن که فقیر است. یا صفت بخل برای الله نسبت دادن، گفتن ید الله مغلوله. این هم در الحاد در نامهای الله میه. و بعضی ها به نام عاشق و معشوق خالق متعال نامگذاری کردن. این هم در الحاد داخل میشه. چرا الله سبحانه و تعالی کلمه عاشق و معشوق در قرآن و سنت ذکر نکرده؟ حالا اگه بابا کلان تو بگی بابا کلان جان تو عاشق هستی؟ مادر کلان معشوقیت بود؟ اگه برگم شوی گفا در وقت ما نبود. پس کلمه عاشق و معشوق نیست. وقتی به مخلوق گفته نمیتونی، به خالق متعال چطوری کلمات استعمال میکنی؟ در قرآن برای الله محبت گفته شده است. و من الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا اشد حبا لله. محبت بسیار دارن. پس محبت یک چیز پاک است. مثلا من با مادر محبت دارم، با پدر محبت دارم، با اولاد محبت دارم، با خالق خود محبت دارم، با پیغمبر خود محبت دارم. این کلمه اسلامی هست. اما اگر مجرد من بگم براتون من عاشق فلانی هستم، در دل شما گپ خراب میگرده. چرا؟ کلمه عاشق و معشوق این در اصطلاح از این خاطر در قرآن و سنت نامده. خب دیگه الحاد چی است در نامهای الله؟ طلب معانی اسما و صفات از مخلوق. الله الحی است، القیوم است، السمیع است، البصیر است، المجیب است. اینا اگر کسی پیش یک مخلوق میره و برش میگه ای بت مشکل مرا حل کو، معنای ازی است یا ای صاحب قبر این مشکل مرا حل کو، پس به او بت یا صاحب القبر بر از او صفت حی الله را داد، الحی. چرا که الله لا اله الا هو الحی القیوم. اما در قسمت پیغمبر چی آمده؟ انک میتون و انهم میتون. ای پیغمبر تو هم میموری و اینا هم میمیرن. صحیح نه؟ پس الحی ای از اسماء و صفات الله است. اینا کس پیش قبر میره و پیش بت میره، در حقیقت صفت حی الله را برازو دادن، صفت قیومیت الله را برازو دادن، صفت سمیع الله را برازو دادن، صفت بصیر الله را برازو دادن، صفت عالم الغیب الله را برازو دادن. خطرش اینی است. اینا بسیاری کسا یک مشکل انجام میتن و بیچاره نمیفهمن.